مرد دود خسته نباشید خدمت دوستان. این جلسه می‌خوایم در مورد فصل پنجم این جزء مقدماتی صحبت بکنیم و اصول اولیه لازم برای برخورد با چارت با این دیدگاه. و به این جلسه سعی کردم از صفر تا صد این داستان که چطور وقتی که میشیم پای چارت چی کار بکنیم، قدم به قدم پروتکل های طراحی کردم واسه این قضیه که خیلی مشخص و دقیق بدونیم که با چارت قراره چی کار بکنیم. اکنون که پایه های نظری رو به طور کامل فرا گرفتیم، ببینید لازمه این جلسه هم آشنایی با مباحث قبلیه. اون در اصل صحبت های قبلی همش سری پیش درآمدها بود واسه این جلسه و این جلسه اصل کار رو میخوایم در مورد صحبت بکنیم و حالا اون پروتکلی که اون سیستمی که واسه خودمون طراحی کردیم در این فصل گام به گام نحوه شناسایی چرخ روی چارت واقعی و حالا در ادامه اینکه چجوری اصلاحش میکنیم، چجوری بهبودش میبخشیم، چجوری وارد معامله میشیم، حد ضرر رو کجا میذاریم، تارگت همون کجا و چطور مدیریت سرمایه میکنیم به صورت دستی روی چارت و به صورت شبه کد الگوریتمی. ببینید همه هدف از این ویدیوها اینه که دقیق ترین رفتار الگوریتم ها رو داشته باشیم و سعی بکنیم مشابه اونا رفتار بکنیم. این دیدگاه کاملا متمتیکاله و ریاضیاتیه و جدا کردن ریاضیات از این مباحث ناقصشون میکنه. و من همه کارمو کردم، همه سعیمو کردم که اینو ساده سازی بکنم، فارغ از این که به سری استانداردهای ریاضیاتی توش فیل بشه. سعی کردم اونا هم رعایت. پروتکل دقیق شمارش گره ها از چارت خالی تا 6 گره کامل. این بخش دقیقا پاسخ میدهد به سوالی که هر ترید تازه کاری درگیره باشه. اوکی، الان که چارت رو باز کردم اصلا چی کنم؟ از کجا شروع کنم؟ چجوری من زد رو پیدا بکنم؟ چجوری N1 رو پیدا بکنم؟ در ادامه یک پروتکل مکانیکی و بدون ابهام ارائه می شود. دقیقا همان منطقی که در کد الگوریتمی که حالا داریم روش کار میکنیم پیاده سازی میشه، اما اینو باید با دست ببریم جلو. قانون اول، همیشه از الان به عقب اسکن کنیم، نه از عقب به جلو. حالا این یعنی چی؟ به هدف از این رول اینه که ما درگیر حرکات عجیب غریب گذشتنش و اصلا ما با استراکچرهای قبلی کار نداریم. این پروتکلی که ما در لایو بازار آنالیزش میکنیم و در 3 تایم فریم اینو آنالیز میکنیم، بررسی میکنیم و بر اساس این تصمیم میگیریم. وقتی چارت رو باز میکنیم، نگاه شما بعد از کندل فعلی که سمت راست چارت میشه شروع بشه و به تدریج به عقب حرکت کنه. دلیلش هم ساده است. شما به دنبال آخرین ضد معتبر هستید که هنوز چرخش زنده است، نه یه ضد قدیمی که آره چرخش تمام شده و کارشو کرده. قانون دوم، یه رولی گذاشتم واسه این قضیه، تست 6 و 6، یعنی حالا همچین اسمی براش بذاریم دیگه. این مهمترین و عملی ترین قانون این پروتکله. برای اینکه یک کندل را قله معتبر یا دره معتبر اعلام کنید، باید این تست ساده را روی آن انجام دهید. یک کندل کاندید را انتخاب میکنید. کندلی که فکر میکنید ممکن است قله یا دره باشد. مثلا همچین چیزی، این کندل کاندید ما. 6 کندل سمت چپ آن را نگاه میکنید. 1 2 3 4 5 6. آیا هیچ کدام از آنها بالاتر یا پایینتر از کندل کاندید هستند؟ این پایین و بالاش هم که دارم میگم برای قله و دره است. لازم نیستش که جفت شرط رعایت بشه دیگه. چیز واضحیه. وقتی که من دارم نود اینو مد نظر قرار میدم و دنبال قله‌ام، بالا بودنش برام. 6 کندل سمت راست هم را هم نگاه کن. همون بررسی را برای سمت راست هم انجام میدم. اگر کندل کاندید که در کل این پنجره 13 کندلی، یعنی یک کندل کاندید 6 کندل سمت چپ و 6 کندل سمت راست، پایین بالاتر یا پایینتر بود، این یک قله یا دره معتبر است. اگر حتی یک کندل در این پنجره از کاندید شما بالاتر یا پایینتر بود، این کاندیدا رد میشه. آن کندل دیگر را به جایش امتحان میکنیم. حالا مثالش کامل جلوتر زدم. قانون سوم، فیلتر آسان نوسان، رد کردن نویزهای کوچک. هدف از این فیلتر دقیقاً این. تست 6 و 6 به تنهایی کافی نیست. ممکن است یک کندل از نظر تکنیکی
بالاترین کندل در پنجره باشد، اما این برتری آنقدر ناچیز باشد، مثلا فقط 2 پیپ، که عملا نویز محسوب بشه. یعنی ما نمیخوایم نویزها رو بشماریم، ما دنبال نودها هستیم، نقاطی که موجها دچار کالاپس میشن، موجها تموم میشن و اون موج چرخش به پایان میرسه، نه یک حرکت واقعی بازار. به همین دلیل پس از قبول شدن در تست 6 و 6 باید حداقل اندازه‌گیری یه حرکت را هم بررسی کنیم. پروتکل اولمون که مشخص شد، دومی هم مشخص شد و پروتکل سوم پیدا کردن درصد حرکت. به چطور اندازه‌گیری می‌کنیم؟ قیمت گره قبلی که پیدا کردیم رو ضرب در 100 می‌کنیم، تقسیم بر قیمت گره معتبر قبلی منهای کاندید می‌کنیم. یه جواب ضرب خیلی ساده است. یعنی هدف از اینه که متوجه بشیم که چقدر از نود قبلی تا نودی که فعلا کاندیدای ماست حرکت رخ داره، چند درصد. ما درصد حرکتشون رو پیدا بکنیم. این مینیموم ها هم برامون حالا خیلی کلیه. این قضیه کریپتو خیلی دنیا متفاوتی داره، خیلی زیاد، عجیب غریبه. از بیت کوینش که 60,000 تا هستش تا یه چیزی مثل ایکس آر. حداقل حرکت باید 0.2% باشه روی کریپتو که ما اینو یک موومنت، یک نود معتبر بتونیم قرارش بدیم. و اینم در نظر داشته باشید دوستان، وقتی میگم کریپتو منظورم نمادهای خیلی معروفش، مثلا بیت کوین بیشتر. یا وقتی میگم فلزات منظور اونسه، اون فلزات دیگه این مقدار داستان‌های مجزایی داره. و برای شاخص ها و برای فارکس اگر حرکت از این آستانه کمتر بود، حتی با وجود قبولی در تست 6 و 6 آن کندل را نادیده بگیرید و به دنبال کندل بعدی باشید. قانون 4 قله‌ها و درها باید متناوب باشند. Alternative rule یا همون داستان سکانس خودمون. یعنی وقتی که ما یه قله انو پیدا می‌کنیم به دنبال اسیم که گره معتبر بعدی ما اس، و اینها رو این حرکت نمی‌شونیم. و بالعکس این هر جمله یا هر گزاره‌ای که میگم و بالعکسش هم وجود داره قطعا دیگه. قانون سلامی اگر کاندید جدید هم نوع کاندید قبلی بود، ما یه ان پیدا کردیم و کاندید قبلیمون باز یه ان جدید بود و در جهت روند قالب بود، قله جدید بالاتر و یا دره جدید پایین‌تر، کاندید قدیمی را با کاندید جدید جایگزین میکنیم. اوکی، این یعنی چی؟ من این کامل روی چارت نشونش دادم اینجا، رو تصویر بعدی میبینیمش که دقیقا منظور چیه. منظور دقیقا همینه که ما اینجا زد رو پیدا کردیم، اینا رو پاک کنیم تو ذهنتون. ما الان در نقطه زدیم و قطعا به دنبال ان بعدی میگردیم. ان بعدی اینجا پیدا میکنه و شاید این پروتکل 6 و 6 رو هم فیکس بکنه، یعنی پنجره 13 تا ما هم تایید بکنه و به دلیل رد نکردن تست حداقل درصد حرکتی ریجکت بشه، رد بشه، یا نه حتی اینم تایید بکنه. اوکی، ما اینو پیدا کردیم و اینیه که فرضی ما فعلا اینجاست که میره بالا و اس بعدی ما پیدا نمیشه. حرکت قیمت میره بالاتر از این نقطه کاندید اولیه، رد میشه و دوباره یه قله جدید پیدا میشه و قانون 6 و 6 و پرسنتاج موومنتمون درصد حرکتمون هم تایید میکنه. این رد میشه و این مورد تایید نیست. اوکی، منظور از این توضیح همچین چیزیه. حالا من اینجا دقیقاً فرآیند این که چجوری این اتفاق افتاده رو استپ بای استپ بر اساس اون پروتکلی که تعریف کردیم مثلا. استپ اول اسکن مارین چارت چیه؟ زد شناسایی شده. در مورد ویژگی زد هم در ادامه صحبت میکنم. از کندل فعلی به عقب اسکن کردید تا به یک دره رسیدید که یک تست 6 رو هم پاس کرده. نقطه زد جدا از تست 6 و 6 یه بحث دیگه هم داره که در ادامه میگم. استپ 2 یک نوسان کوچک نزدیک زد را با تست آستانه پرسنتاج موومنت کمتر از حد رد کردید. یعنی اینجا منظور اینجاست که 6 و 6 پاس شده اما مینیموم درصد حرکتی ما رو انجام نداده. در از این نویز کوچیک ما اینو ریجکت میکنیم، قبولش نمیکنیم. استپ 3 اولین قله معتبر بعد از زد را با تست 6 پیدا کرد، یعنی درصد موومنت ما هم پاس کرد. اوکی شد، این ان یک
و بعدش اولین دره معتبر بعد از این یک منظور اینجاست و باید قطعا بین زد و یک باشه. منطقه استپ بعدی یک کاندید قله پیدا شد اما پایینتر از قله بعدی بود. طبق قانون تناوب رد شد. قله نهایی بالاتر از این یک شناسایی شد. اینجا این رد شده اینجاست. پس فکر میکنم مشخص باشه. دره بعدی هم باید بین S1 و N2 باشه. مشخصا به همین ترتیب پیداش میکنیم و در آخرین قله ولید ما بالاتر از N2 پیدا شد که همین NS ماست. حوالی همینجا بسته میشه. اوکی. این یک مثال از اسکن این داستان بودش که چجوری من اسکن میکنم. اما دچار یه سری اشتباهات افراد میشن در اوایل که میخوان کار بکنن با این سیستم. اونا رو حتی مثلا کردم بگنجونم اینجا. انتخاب اولین کندل بلند به جای واقعا بلندترین کندل. ببینید در خیلی از سبک‌ها هست که حالا شادوها رو مد نظر قرار نمیدن و فقط با بادی کندل کار میکنن. ما اصلا با این قضیه کار نداریم. ما های و لو واسه مهمه. حالا این شادو بوده نبوده اصلا مهم نیست این قضیه. ما با های لو کار داریم. چشم انسان به کندل های بلند با بدنه بزرگ جلب می شود. اما ملاک سایه بالایی یا پایینی است. نه بدنه کندل. همیشه از قیمت های لو استفاده میکنیم نه اوپن و کلوز. فراموش کردن تست ششش در لبه چارت. اگر کاندید شما نزدیک به لبه سمت راست چارت بود، یعنی یه نود جدیدی بودش که ما در لایو پیداش کردیم، یعنی کندل‌های خیلی اخیر، ممکن است هنوز 6 کندل کامل سمت راست آن شکل نگرفته باشد. در این حالت صبر کنید تا کندل‌های بیشتری تشکیل شود. اینطوری ولیدش نکنید. یک گره را زودتر از ما تایید نکنید. نادیده گرفتن آلترناتیو رول میره تناوب هم سکانس خودتون درست. گاهی تریدر بین دو قله متوالی بدون دره سرگردان میماند. یادتان باشد همیشه قله جدیدتر و بالاتر جایگزین قله قبلی می شود تا وقتی یک دره واقعی که خودش هم تست ششش و درصد موومنت رو پاس کرده ظاهر بشه. یه اشتباه دیگه، شروع اسکن از وسط چارت به جایی از کندل فعلی. اگر از وسط چارت شروع کنید ممکن است یک زد قدیمی رو پیدا کنید. کل پایه استراکچرتون غلط بره جلو. در مورد شرط زد هم در ادامه اینجا توضیح دارم. استپ بای استپ از چارت خام تا شناسایی چرخه کامل. چارتو که رو لوگاریتم میذاریم. تو بحث کالیبرین رو در موردش صحبت کردم. تایم فریم هایی که باش کار داریم 3 تایم فریم. تایم فریم 1 دقیقه، 15 دقیقه و 1 ساعت. این میگن لوکال استراحت، تایم فریم میانی و تایم فریم ماکرو کلان. شناسایی زد در تایم فریم میانی. این مال وقتی ما نشستیم تازه چارتی گذاشتن جلو، اصلا هیچ ایده‌ای نداریم میشه. و هر روز که میشینیم پای چارت هم قطعا باید با این دیدگاه باشیم که اصلا این چارت ما نمیدونیم چیه، هیچ ایده‌ای در موردش نداریم که دچار پیش قضاوت در مورد سطح زد یا نوع شمارش ها نشیم. روی 15 دقیقه از کندل فعلی به عقب اسکن کنید طبق پروتکل بالا که صحبت کردیم و اولین کاندیدی رو هم که تست 6 و 6 رو و هم آستانه نوسان یا همون درصد حرکت یا پرسنت موومنت را پاس می‌کند پیدا کنید. علاوه بر این بررسی کنید که در کل بازه 300 کندل عقب از آن هیچ قله دره وجود نداشته باشد. ببین این یکی از شروط زده. ما وقتی زد رو پیدا میکنیم، زد به معنی یک کف یا سطح یا سقف مطلق ماه که اگه ما از اینجا 300 کندل بشوریم و بیایم عقب، پایین تر از این نرفته در شمارش سعودی و بلکس. خیلی از شمارش هم زدمون بالاست دیگه، داریم پایین رو به پایین رو میشماریم. اونم سقف محسوب میشه و 300 کندل عقب‌تر نباید بالاتر رفته باشه. این شرط زده. اما عدد 300 یک عدد بک تستیه و دارایی به دارایی متفاوته. یعنی عدد 300 مقداری رو دارایی‌های کریپتو یه چیزه و روی طلا اصلا یه چیز دیگه است. اون یه میانگین کلی گفتم، یه اکسترموم بک تستیه در اصلا همچین عدد. استپ بعدی، حالا که زده پیدا کردیم با همون تست 6 به ترتیب کاندیداهای قله دره قله دره قله‌مون رو پیدا میکنیم. منظور این است دیگه، قله دره قله دره.
با رعایت قانون تناب و جایگزینی. یعنی اینکه ما سکانس رو مد نظر قرار میدیم و اگر یک سقفی پیدا کردیم و یا حالا درصد حرکتش حداقل چیزی که میخواستیم نبود یا رفت بالاترش و یک نود ولید دیگه ای از جنس صعود واسه ما تایید کرد، ما قبلی رو جایگزین میکنیم با جدید. دقیقا مثل اینجا که شما هستید شمارش انجام شده رفته اینجا و حالا اینجا به دلیل درصد حداقل درصد رد شده، ریجکت شده و رفته بالا. این اتفاق افتاده. دوباره اینجا رو S1 ما شمردیم رو به بالا و این شمارش رخ داده. تست 6 اوکی بوده، تست درصد موومنت ما اوکی بوده، اما چارت رفته بالاتر و اینو نیتی بهش نداده، اصلاح جالبی بعدش نداده. مود N2 رو اینجا برمی‌داریم، لیبلش رو میذاریم اینجا میشه اقدام. هر گره باید شرط اعتبار خود طبق همون چیزی که گفتیم و داشته باشه و حداقل 6 کندل با گره قبلی فاصله داشته باشه. باید داشته باشید گره چهارم وجود نداره. ببینید دوستان، من خیلی دیدم که حالا در گره که بچه‌ها میکنن این یه تناقضیه که وجود داره. ببینید ما 1 2 3 ترید میکنیم در اصل. نقطه NS ما نقطه معامله ماست و اگه بعد از این قیمت بره بالاتر ما اصلا چیزی به نام این تعریف نمی‌کنیم، تعریف نداریم. قیمت از اینجا بره بالا و ریجکت بشه تمومه، این ساختار تموم شده، این سایکلش تموم میشه همینجا و شما منتظر شمارش جدید باید بمونید. خیلی اوقات من دیدم که مثلا میگم یکی این دو این سه این نمیدونم فاینال فلانه فاینال فلگه. این صحبت ها ما چیزی به نام این چیزا اصلا نداریم، در مستند وجود نداره. شما چیزی بالای NS فرض بکنید در اصل N4 میذارید، چیزی اصلا نیست. اگه حالا دیدگاه امواج الیوت و مسائل که چیز دیگه ای مجزایی، اگه در NDS ما همچین سیستمی اصلا نداریم، چیزی به نام نود بالاتر از NS تعریف نشده. حوالی همیشه در NS بسته میشه. NS ما نقطه بازگشت ما. محاسبه جابجایی ها قدم چهارم اینه. وقتی که شمارش انجام دادیم، زد پیدا کردیم، شمارش انجام دادیم و این شمارش ها رو ما رو 3 تایم فریم انجام میدیم. ما اینو بهتون بگم کدوم مجزا است. و حالا بعد از این قضیه کاری که میکنیم چیه؟ این چیزی که پیدا کردیم و استراکچری که پیدا کردیم و حالا میایم NSI رو حساب میکنیم. روی مقیاس لگاریتمی 5 جابجایی گرهی را محاسبه میکنیم. فصل 4 صحبت کردیم در مورد جلسه قبلی و فرمول NSI هم با اعمال کادو انجام میدیم. ببینید NSI من کامل بهتون توضیح دادم، اینکه کا مساوی 2 منظور از این ضریب اینجا اینه که ما رالی ها رو با رالی ها و اصلاح ها رو با اصلاح ها تست میکنیم. یه دونه اصطلاحاً اینجوری میشه دیگه، دلتای 1 رو با دلتای 2 تست نمیکنیم، با دلتای 3 تست میکنیم. تو جزبه NSI تون جلسه NSI کامل در مورد این قضیه صحبت کردیم و اگر NSI زیر 6 دهم بیاد اوکیه و حالا تاییدش میکنیم و هر چی پایین‌تر باشه بهتر. این قضیه 6 دهم هم عدد خوبی نیست، یعنی کاملا عدد مرزیه، بشه 65 استراکچر ما رد میکنیم. من خودم چیزهایی که حالا ولید میشمارم عموما بالای 35 و 40 صدم نمیره، ولی از لحاظ متمتیکالی این میتونه درست تن باشه. هر چقدر پایین‌تر باشه کیفیت بهتری دیگه، کلیتش اینه. و معیار بازگشت برقرار بود. چرخه نامزد معتبر است. این اصلاحی که در مورد صحبت کردیم چطور محاسبه بکنیم و این این قضیه هم باتون فکر می‌کنم صحبت کردم. معیار پیشبینی بازگشت منظور از اینجا اینه. ببین اصلا چیز کامپلکسی نیست، تو جلسه قبلی صحبت کردم در موردش و دقیقا داره به همین اشاره میکنه که در لحظه NS اتفاقاتی متفاوت تر از لحظاتی دیگه میفته. یعنی چی؟ مثالش رو عملی بگم بهتون. ببینید منظور از این شرط اینه که عموما یکی از نشانه های NS اینه که
فرض میکنیم NS اینجا رخ داده، 6 کندل قبلی هم تایید شده، 6 کندل بعدی هم بعد وایسین تایید شد. حالا این هم باز ادامه میده. اما اتفاقی که در NS میفته اینه که یک نوسان شدیدی رخ میده، نه به معنی اینکه قیمت یک شادوی عجیب غریبی میزنه و میره بالا. ببینید هر یک کندل یک دقیقه اوپن داره، یک کلوز داره، یه های داره و یه لو داره. فرض میکنیم که مثلا اگر NS اینجا باشه، 10 کندل قبلی نوسان قیمتیشون 20 سنت بوده، اما وقتی که به NS میرسه یه نوسان عجیب غریبی تو کندلا عموما رخ میده. حالا من دارم اینو کاملا بصری و عامه میگم، منظور از این قسمت دقیقا همچین چیزیه. اشاره به این مسئله داره. معیار بازگشت، یکی از معیارهای بازگشت ما این اتفاقه. استفاده بعدی، بررسی کیفیت هندسه، نسبت هوک و زل سوم. تو استپ 4 NSI حساب کردیم. تو قسمت 5 اون فیلتر الگوریتمیک تجربی که حالا در موردش صحبت کردم که جدا از چیزیه که در مستندات NTS و کاری که خودم انجام میدم در مورد اونم صحبت کردم توی ویدیو قبلی تحت عنوان ترد لیگ ریشیو. احتمالا ببینیدش، نسبت لیگ سوم. تو استپ 5 میام اینو بررسی میکنیم. نسبت هوک هر دو اصلاح در بازه 25 تا 92 باشه و نسبت زل سوم یا همون لیگ سوم ما دلتا 5 نسبت به میانگین دلتا 1 به 3 در بازه نیم تا 2 دهم قرار بگیرید. حتما اگه ندیدید ویدیو قبلی رو ببینید که بتونید این دو استپ رو متوجه بشید. این دو استپ من کامل جلسات مجازات در مورد صحبت کردم و توضیح دادم که چیه هست. در استپ 6 همه اینا تیک خورد. در استپ 6 یه تایم فریم 1 ساعته فرض اینجا میذاریم که به اینجا رسیدیم در NSA و میخوایم ترید بکنیم. حالا میخوایم شورتش بکنیم، یه چارت برعکس باشه میخوایم لانگش بکنیم. میایم رو تایم فریم 1 ساعته یا 15 دقیقه. ببینید ایدئال گرایی بخوایم قرار بدیم توی این کار اینه که ما هم 15 دقیقه و هم 1 ساعته در جهت معامله ما باشن. این به معنی این نیستش که به صورت همزمان در 3 تایم فریم استراکچر کامل بشه و 3 تاشون به NSA برسن. نه، هدف ازش اینه که ما تریدی که داریم تو تایم فریم 1 دقیقه میکنیم هم جهت با تایم فریم 15 دقیقه باشه. هم جهتی به این معناست. در ادامه توضیح دادم که منظورم از هم جهتی دقیقاً چیه. در تایم فریم کلان، حالا 15 دقیقه یا 1 ساعته، بررسی کنید حداقل یک چرخه جزئی هم جهت وجود داشته باشه. این یعنی چی؟ یعنی اینکه در تایم فریم 1 ساعته من حداقل باید زدم رو پیدا کرده باشم، یعنی یکم رو پیدا کرده باشم و اس یکم رو پیدا کرده باشم. یک چرخه از نود سوم به بعد ارزشمنده و قابل اتکا و ارزش گذاری هست که من میتونم بهش بگم یک چرخه. یک زد و ان یک چرخه حساب نمیشه. منظور از این اینه که ما اگر استراکچر 6 نودمون در 1 دقیقه کامل شده و میخوایم در 1 ساعته اینو ترید بکنیم، مثلا میخوایم شورتش بکنیم، در 1 ساعته هم حرکت استراکچر از 1 نود شمالی به 1 نود جنوبی باشه. به عنوان مثال اینو من NSA رو توی 1 دقیقه پیدا کردم و میخوام شورت بکنم. میرم میبینم توی 1 ساعته زدم رو دارم، N یکم رو دارم، S یکم رو دارم و حرکت از S1 به N2. خب این به این معنیه که تایم فریم 1 ساعته برخلاف جهت معامله من. بعد میام تو 15 دقیقه هم شکل میکنم. اگه این دوتا ترند 15 دقیقه و 1 ساعت هم جهت با ترید ما باشن که پرفکت و عالیه. اما خیلی اوقات هستش که مثلا این قضیه رخ نمیده، من در 1 دقیقه دارم اینو ترید میکنم رو به پایین، 15 دقیقه هم جهت با حرکت رو به پایینه، مثلا 15 دقیقه هم زدش پیدا شده، ان یکش پیدا شده، اس یکش پیدا شده، ان دوش پیدا شده و داره حرکت میکنه بره به سمت اس دو. پس 15 دقیقه هم نزولی و هم جهت با معامله 1 دقیقه من. پس این خوبه.
اوکی، منظور از این دیدگاه دقیقا همچین چیزیه. در تایم فریم کلان بررسی کنید حداقل یک چرخه جزئی همجهت 3 گره یا بیشتر وجود داشته باشد. این حرفم اساس و پایش بر اساس داکیومنت نستد سایکل های تو درتون. قدم 7: صبر برای لمس انسه و تایید بازگشت. قیمت باید به انسه برسه، در بازه فلان و سپس 2 کندل متوالی از طرف مقابل انسه بسته شد. این به چه معنی؟ یعنی چی؟ یعنی که ما استدامون رو داریم، انسمون رو مثلا پروجکشن کردیم، پیش بینی کردیم، پردیکت کردیم که اینجاست. انسه میاد به این نقطه میرسه و یه بازخوردی هم میده. من این انسه زمانی برام معتبره که خیلی بالاتر از این انسه نره. خیلی بالاتر بره من معامله اصلا نمی کنم یا معاملم استاپ میخوره. و این نوع متدی که من دارم کار میکنم و میگم در موردش صحبت میکنم، استاپ لاستاپ به شدت تنگ میشه و دلیل هم داره، چون استراکچر ما اینه، منطق ما اینه و اگه قیمت بالاتر از این بره خیلی، یعنی که اصلا فیل شده. ما اینو استراکچر رو در نظر نمیگیریم، استراکچر قابل معامله نیست به هر دلیل. پس مهمه که وقتی قیمت به NS میرسه نهایتاً 0.2% بالا پایین بشه، مثبت منفی 0.20%. این تلرانس کوچولویی من اینجا باید در نظر قرار بدیم براش، با توجه به دارایی این عدد متفاوت، asset by asset فرق میکنه. خب منظور از اینم اینه و استپ بعدی که دیگه وقتی که ما میخوایم حالا ترید انجام بدیم و میخوایم به عنوان مثلا سلش بکنیم، این منظور از این اینه که الگوریتم وقتی که میخواد ترید بکنه، اگه میخواد سل بگیره با قیمت بید وارد میشه دیگه. روی چارت های معمولی تریدینگی شما من یه قیمت میبینید، ولی خب یه آپشنی هم داره، میتونید اکتیوش بکنید، هم یه قیمت مارکت رو بهتون نشون میده، مارکت پرایس رو بهتون نشون میده، هم قیمت بید و هم قیمت اصل، که الگوریتم ها واسه اینکه میخوان درجا وارد ترید بشن از قیمت های بید و اصل استفاده میکنن. خب دوستان این جلسه آخر بود، یعنی یه جمع‌بندی کلی بود در مورد همین صحبته که قبل سر کردیم ما و در اصل استفاده عملی همه این مسائل. قسمت‌های بعدی دیگه میخوام وارد بحث رندوم فارست بشم، وارد بحث این داستان ارور فیدبک با استفاده از ماشین لرنینگ بشم. یه مقدار مباحث الگوریتمی تر میشه، یه مقدار ریاضیاتی تر میشه، اما برای دوستانی که علاقه‌مندن میتونه جالب باشه. و حالا در جلسه بعد یه عمری با دوست در موردش صحبت میکنم. امیدوارم موفق و سلامت باشید.